متن این نامه جالبه که ببینید دوستان، یه ذره بزرگترش کنم که این چشمای ما هم ببینه که بخونم براتون. میخوام بگم شهرام پرده رو زن میکنم. آقا بذار من دهنم بسته باشه قاسم. نه ببخشید جان مرده، قبل از اینکه بخونی من یه پیام اینجا بهش بدم. خیلی دوست داره که ما بیایم بهش بپردازیم، خیلی دوست داره آقای شالاتا چه پرده رو بدوزی، چه پرده دارش رو بیاری، چه پرده داشته باشه اون، چه نداشته باشه، چه از اون ور چه از این ور، انقدر بی ارزشی و انقدر از نظر سیاسی مردی و تموم شدی و مافیا دستش از پشت سرت برداشت و کارت به استیکر فروشی و پرده زدنی منو برافتاده، ارزش یک ثانیه رو نداری که بخوای بهت بپردازی. بنابراین خیالت راحت، حالا میخوای پشت پرده باش، این داره پرده باش، اصلا پشت آکواریوم باش، هر نجوری دوست داری، هر جوری اشغالته بگو، حاضری و مازلی و اینا بیان، اون طرفت هم بیاد، هم خانم دکتر بود، هر جوری دوست داری راحت باش، خلاص ما کاریت نده، راحت باش بگو. بله اونا روش نشستن دارن بحث میکنن و جایی هم که نشستن راحت هم های قاسمی. و اما مدن نامه اینا، من نمیدونم چقدر علاقه دارم به سلام علیکم به این چیزا. ریاست محترم قوه قضاییه سلام علیکم، احتراما به استحضار میرساند. پس از اقتشاشات آبان ماه، این سازمان با معضلات متعددی مواجه است که در ادامه به تفصیل مرقوم میگردد. من یه خورده سریع بخونم زمان زیاد نگذره. با عنایت به کمبود سردخانه‌های مناسب اجساد متوقع به عکس دستور ریاست محترم قوه، مراحل اجرای کامل 9 سردخانه خصوصی به مدت 3 ماه صورت پذیرفت که در حال حاضر نه تنها این سردخانه ظرفیت پذیرش اجساد را ندارند، بلکه مدت مال الاجاره نیز رو به پایان است و ردیف بودجه نیز برای پرداخت اجاره به آن تخصیص نگردیده است. تعداد بیش از 4811 جسد در 14 سردخانه نگهداری می‌گردد که طبق مصوبه شورای عالی امنیت ملی کشور مجاز به تحویل اجساد به خانواده‌هایشان نیستیم. تعداد شهدای نیروهای مسلح داخل پرانتز ارتش و سپاه، نیروهای بسیج و لباس شخصی که همون نیروهای حشد و شعبی و اینا هستن یا نیروهای فشار، به 119 نفر رسیده که پیکر آنها نیز در سردخانه نگهداری می‌گردد. طبق نامه ارسالی از شورای عالی امنیت ملی جهت هماهنگی امور اجساد اختشاشگران با سازمان حفاظت اطلاعات سپاه و نامه این سازمان مبنی بر صدور گواهی فوت به علت خفگی وارد آمدن جسم سخت به جمجمه، ضربات متعدد چاقو در نزاع دست جمعی، سقوط از ارتفاع و برق گرفتگی، این موارد باعث اعتراض شدید خانواده‌های جانباختگانی که اجساد بستگانشان را تحویل گرفتن گردیده است. با توجه به شرایط پیش آمده فعلی و جمعی موارد فوق، برای کادر رسمی و پزشکان این سازمان فشارهای مضاعف کاری به وجود آمده است. لذا خواهشمند است دستورات لازم و مأمور جهت انتقال، تحویل یا انها و دفن اجساد در گورهای دست جمعی در اماکن مقرر شده و تعیین تکلیف نهایی طبق مذاکرات در آخرین جلسه با شورای عالی امنیت ملی کشور را مبذول و ابلاغ بفرمایید. خب این هم میشه متن نامه‌ای که سر صدا را انداخت و تکذیب شد، اونم باز در نامه پزشکی قانونی در 37 یا 38 خبرگزاری داخل جمهوری اسلامی تکذیب کردن. بسیاری از افراد در خارج از ایران بهش پرداختن و مورد توجه قرار دادن و قبول شد برای مردم که آقا جمهوری اسلامی یک رژیم دیکتاتور خوناشام در 10 روز، کمتر از 10 روز، بیش از 6000 تن کشته. شما 4811 تن رو مطمئن باشید تا الان به بیش از 5000 نفر رسیده، تا الان به بیش از 5300-400 نفر رسیده. 1500 تنی که اون موقع رویترز اعلام کرد
آمار کسانی بود، آمار پیکرهایی بود که به خانواده هاشون تحویل شده بود. اون 1500 تن با این 4811 تن میشه چقدر؟ میشه 6311 تن. باز هم شما بیدرایتی همین اپوزیسیون بیخرد بیپوشالی بیفکر رو میبینید که میگه آمار 1500 تا دروغ بوده، 4811 تا درسته. بابا بیشورا، بیشتر از 6000 تا کشته شده. شما چرا با مردم بازی میکنید؟ چرا با خون مردم بازی میکنید؟ اگر شماها برید پسرد تو ایران که بدتر از امروز این کارو میکنید، هنوز نرفته دارید با خونشون بازی میکنید. چرا شرف ندارید شما آخه؟ بفرمایید جناب. بله دوستان، دیگه توی این نامه دیدید و جناب کمالپور خوندن، اولا جناب کمالپور نامه رو بزرگ کردن که بتونن ببینن این نامه کامله با اون لوگو موگو و نمیدونم آر معکوس زرهاری که داره و امضایی که اون پایینش انجام شده. و خیلی جالبه، سوال میکنم من از اپوزیسیون مدعی از دولت در تبعید دربار شهرام شارلاتان، نخست وزیر النافیار کندردو، وزیر امور خارجه هوشیجون هودشتیان، یا اون یکی در قطع روی آفتابه امیرحمدی و امثال اینها، آقا سند از این بهتر شما میخواید که جمهوری اسلامی خودش داره اعتراف بکنه میگه آقا 4800 جسد توی سندخونه هایی که ما رفتیم اشاره کردیم، حالا جدا از اون 1500 تا 1000 خوردهی که آورده تحویل داده جا با قول جام کمانپور بالای 6000 تن کشته، چرا عکس العمل نشون نمیدید؟ چرا نمیایید همینو یک استفاده ابزاری ازش بکنید بر علیه جمهوری اسلامی مدعیان در خارج از ایران؟ یا اونایی که داخل ایران هم مثل انگلی مثل تبرزدی که هر وقت میشینه پای بافور یه توییت میزنه یه پست میذاره بر علیه سیستم پادشاهی، یا این ور مثل محسن سازگارا و امثال اینهایی که همه مدعیان، یا شورای مدیریت گذار از ایران. میخوام به شما بگم دوستان، تنها ملت ایرانن که میتونن گلیم خودشون از آب بیرون بکشن، بعد خودشون که نجات میدن هیچ دنیا رو از دست این مافیا نجات بدن. همیشه ما صحبت کردیم مافیای ایران ستیز سال 57 عوامل خودش رو در داخل بدنه سیستم و در سطوح مختلف در همه روزنه های جامعه مدنی اون روزگار کاش تا بتونه نفوذ کنه در سیستم شاهنشاهی ایران و مثل موریانه از تو بخوره، کمی که موفق هم شد، اما همه اون سوراخ‌ها رو بست برای آینده که کسی دیگه نتونه وارد بشه. برای همینه که جمهوری اسلامی 41 سال مدام داره دروغ میگه، سر ملت رو گرم میکنه و خارج از کشور هم یه سری شهرم، یه سری شارلاتان به معنی واقعی مثل شهر مهایون و امثال اینها میشینن و میگن به ملت، میگن بیاید به من پول بدید، من میخوام برم ایران آزاد کنم. آقای شهرام شارلاتان، تو نمیخوای 18 ماه ایران رو تحویلت بدن ایران رو بسازی؟ تو اگر شعور داشتی، اگر دانش داشتی، اگر فهم داشتی، اگر لیاقت داشتی، حداقل همون تلویزیون خودت رو بعد از 20 سال یه کاریش میکردی که بتونی از نظر درآمد و از نظر هزینه ها حداقل مستقل بشونی. هر روز و هر روز و هر روز و هر روز دست گدایی رو جلوی این رو گرفتن برای سیاه نمایی و برای پوشاندن اون پولهای گردن کلوفتی از اون پشت پرده میرسه، اینا دیگه نخنما شده. نمیخواد ایران رو نگه داری، شما همون پشت پرده رو نگه دار، الان حساب فقط خودت ببین، کسی دیگر رو نذار ببینه. میخوام به شما بگم دوستان، یک همچین آمار وحشتناکی دیگه پری روز در سوریه نیروهای بشار اسد حمله کردن به یک پادگان ترک و 23 یا 33 سرباز ترکیه رو کشتن. بلافاصله مجلس ترکیه یک نشست اضطراری گذاشت و همین امروز عملا ترکیه اومد مرزهاش رو باز کرد، خودش اتوبوس گذاشت، قایق گذاشت، کشتی گذاشت، پناهنده ها رو از ترکیه عبور داد به سمت اروپا و گفت تا من به حقم نرسم این مسیر باز هر کی دلش میخواد بیاد بره توی اروپا. براشون مهمه. حالا شما نگاه کن، سند میده جمهوری اسلامی، سند میده دست مخالفش و میگه آقا 4800 تن کشتیم ما توی سرطنه همونه
و نمیدونیم اینا رو چیکار کنیم. بیاید پول سرخونه ها رو بدید که حالا بعد ویروس کرونا میاد و ادامه داستان بهش میرسیم. وقتی مخالفان در خارج از کشور پوزشون رو برمیگردونن، یعنی شما توقع چی دارید آقای سرابش آلاتا، آقای اسماعیل نوریالا، آقای دیگر گریان های شورای مدیرت گراز و بقیه عراض لوباشه کن، توقع دارید جمهوری اسلامی بیاد که آقا این دوربین من، ببینید مردم، ببینید چقدر جنازه توی سرکومه های منه، توقع اینو دارید که باور کنید؟ یا شما اینقدر اخلاق مدارید یا جمهوری اسلامی اینقدر اخلاق مداره؟ چرا نمیارید از این امکانات استفاده کنید، از این ابزارها استفاده کنید؟ الان جبه بین‌المللی آماده است، جبه داخلی آماده است، همه چیز آماده است. نمیتونید شما این کارو بکنید. فقط یه لطفی به ملت ایران بکنید، یه لطفی به ملت ایران بکنید، گورتون رو گم کنید. چرا؟ همین، بذارید نسل من، نسل ما میدونه چیکار کنه با اینا. کل سناریو انتخابات جمهوری اسلامی رو دو روز قبل از انتخاباتش تلکوم دیدید با شش رسوز. بذارید ما کارمون رو انجام بدیم. با چقدر پول آقای قاسمی؟ چقدر پول از اینه شد؟ اینم بگید. نه حالا اینا رو بدشون، همین 10 دلار 5 دلاری که دوستان فرستادن به اون حسابی که اون زیر برنامه نوشته شده. اومد یارو 23 سال دست گدایی دراز کرده، خونه 3 میلیون دلاری داره تو آمریکا. حالا هر روز هم میاد میشینه میگه آقا من میخوام برم ایران رو آزاد کنم. آقا بفرم برو آزاد کن، بیجون رو گرفته. تو نمیخوای ایران رو آزاد کنی، تو به فکر بقای خودتی در درجه اول، و در درجه دوم به فکر بقای جمهوری اسلامی که بتونی بقای خودت رو تضمین کنی. حالا یه مش شلغم و شاسپول و کلاغ و نمیدونم خسرو سندی، بابا لندراز و اردس پشتویی اراضی نوباش دور برات جمع میشن، فکر میکنی چه خبره؟ ببین چقدر خاک بر سر یه آدمی مثل خسرو سندی شده که برای اپوزیسیون و کلاغ دزده دارن میان ازش حمایت میکنن، برای مثلا او سندی که از ویکتوریا آزاد اردس پشتویی ما پخش کرده. میخوام بهتون بگم این همه اسناد اگر باور کنید یک کدوم از این نامه ها دنیا رو به توبره میکشیدن، در حالی که روزی 100 تا افغان داره توی افغانستان کشته میشه، اون وقت سند میاد جمهوری اسلامی میگه آقا 4800 تا ما کشتیم که جنازه تو دست اون باز کرده چیکارش کنیم؟ اپوزیسیون ما پوزشو آقای فرش کرد، چرا این نامه رو امریکا سندی؟ باز دم علی جوانمردی کرد، باز اینجا من دارم میگم، باز دم علی جوانمردی کرد که این نامه رو لاقل انعکاس داد. وقت مدعیان همشون به فکر من منم و من برم پشت پرده و اونم پشت پرده بیاد بیرون و پرده رو بزن کنار و پرده رو بزن اون برم، یا اون لوله آفتابه اومده میگه آقا بعض ملت رو دیدید؟ من اولین کسی بودم که گفتم مجلس میفته دست سپاهی ها. آخه اسکل برو تو آرشیو رستاخیز نگاه کن، پیشبینی های رستاخیز سیمرغ نگاه کن، کی بود ما گفتیم سپاه قوه قضاییه رو خواهد گرفت؟ که گرفت، رئیسی رو گذاشت، دولت رو خواهد گرفت که همه کابینه ها رو الان شما میبینید و بعد چه اتفاق میفته، و مجلس رو سپاه در دست میگیره که یه اتاق جنگ درست کنه با اون شورایی که شورای رهبریش، و بلافاصله بعد از اینکه این مجلس وارد کار بشه، همین مجلسی که الان نمایندگان این بر امنیتی ها میرن توش، یه طرح استیضاح میذارن برای روحانی، نهایتش روحانی رو میکشن، با یه نخست وزیر میذارن جاش، و عملا چیزی به اسم رئیس جمهور دیگه از توی ایران حذف میکنن. سعید جان من یه پیشنهادی دارم همینجا با همین حرفت. آقا مگه اینا نمیان ادعا میکنن میگم اونا گفتن؟ خیلی هم عالی. بیایم بگیم نتیجه از امروز تا 2 ماه آینده چه اتفاقی میافته. آنالیز به این میگن شاهنشاه آویامر اعلام کرد سیاست هنر پیشبینیه. میتونید بیاید به مردم بگید آقا این اتفاقا داره رخ میده، اتفاقی که افتاده رو معما چوهل گشت رو نیاید بگید آقا ما اومدیم گفتیم. در آینده بیاید ثبت کنید بگید آقا
هفته دیگه، تا یک ماه دیگه، تا دو ماه دیگه آمریکا مثلا احتمال داره ارتش آمریکا به جمهوری اسلامی حمله کنه، به خاک ایران حمله کنه، مثلا احتمال داره بعد از تحویل گرفتن مجلس با این نماینده های انتصابی نظامی احتمال داره حسن روحانی استیضاح بشود. بیاید اینا رو صحبت کنید، اگر ادعا میکنید بیاید اینا رو به مردم بگید، ثبت کنید، بعد ببینیم شما راست میگید یا ما، چه در بخش سیاست های داخلی چه در بخش سیاست های خارجی. ببخشید سعید جان. مراجع اون ویدیو صحبت که 13 بهمن رو فکر کنم کامل شما نشونش ندادید، اون رو میذارم دست. اولین کسی، اولین جریانی که اومد صحبت از قبرهای آماده کرد که جمهوری اسلامی قبر خالی آماده کرده دست خود سیمرغ بود. کی؟ 13 بهمن. 13 بهمن زمانی که ما اومدیم گفتیم آقا جمهوری اسلامی توی هر شهری 25,000 قبر آماده کرده برای کشتاری که قراره انجام بده. شاسکولای نسیم کیه یارو چوغندر سرتنگ هرنگ کیه یارو جام کمپور همین یارو کیه که کمپین چیزی رو داره بچه های داخل اینا رو بیم میندازه. حالا همین سرهای چروک چریک چریک رضایی امساری یا بابک هرمی. حالا این شاسکولا آمدن مثلا دیروز یا پیروز صحبت میکنن آقا صحبت دارن که جمهوری اسلامی قبر آماده کرده. چرا اون روزی که ما ها اومدیم اسناد این قبرهای خالی رو منتشر کردیم چرا پخش نکردید؟ مگر شما انسان نیستید؟ مگر شعور ندارید؟ مگر وطن پرست نیستید؟ رو قبرهای خالی نوشته رستاخیز سیمرغ که کردید؟ چرا اون روزی که اومد اعلام شد آقا جمهوری اسلامی عملا توسط هواپیمایی ماهان داره ویروس رو وارد ایران میکنه با تشریفات کامل، مدارس باید تعطیل بشه، اداره باید تعطیل بشه، ارگانهای دولتی باید تعطیل بشه، چرا کاور نکردید؟ چرا پوشش ندادید؟ چرا گذاشتید همکار جمهوری اسلامی شدید با سانسور این خبر؟ همکار جمهوری اسلامی شدید که سراسر ایران رو این ویروس کرونا بگیره. اپوزیسیون خارج از کشور، مدعیان پنجزاری در پیتی میاد خودتون رو جرواجر میکنه جلوی دوربین برام غمز خرشی میارید. چرا اون روز که این ویدیو گذاشته شد کسی که پوششش نداد؟ آقای شهرام شارلاتا، خانم مسیح علی نژاد، اگه نمیای مدعی میشی چرا اون روزی که یه همچنان این ویدیو ها گذاشته میشه کاور نمی کنی؟ چرا پوشش نمیدید؟ وقت نماینده مجلس این یارو دلغک محمود صادقی و امثال اینها که حالا در ادامه بهش میرسیم همه تون میشید بلنگوشون، همه تون میشید بلنگوی اینها، چون همه تون بیناموسید از دم. برای شما جون ایرانی ارزشی نداره، دلار سبز مهمه. گرفتاری و بدبختی ما مردم اینه که دشمنان آگاه داریم، دشمنان آگاه و ملت نادان. متاسفانه خیلی از همین دوستانی که ما الان اینجا داریم، خیلی از همین دوستان ما، اون روزی که یه همچین ویدیوهای میاد بیرون چرا بخش نمی کنید این ویدیوها رو؟ چرا نمیذارید این پیام برسه به گوش بچه های داخل، به گوش مرد، به گوش خواهرت، به گوش برادرت، به گوش عمود، به گوش دایی؟ الان که دیگه جون اونا در خطره، اصلا جمهوری اسلامی رو ولش کن. در خارج از کشور فکر میکنه چی؟ همین امروز توی سوئیس این ویروس اومد، یعنی ویروس در خونه تک تک ماها داره میره. اما وضع بهداشت و درمانی که در کشورهای خارجی هست کجا؟ و وضع اون بدبخت ملت ایران در داخل ایران کجا؟ ببینید ما خودمون دوست نداریم به هم کمک کنیم، اصلا خودمون کرن داریم. ولی وقتی ما کرن داریم امثال شهرام شارلاتان ها دوم در میارن دیگه. اینه گرفتاری ما. خب من همین وسط ها حرف مسیر رو علی نژاد زدی، اون تصویر محمود صادقی رو نشون دادم.
اما یکی از دوستان پرسشی کرده بود که احتمال داره تهران قرنطینه بشه. ببینید دوستان، چند تا مطلب رو باید بدونید که اینو باز توی برنامه مجزا بهش خواهیم پرداخت، اما خیلی خلاصه و مفید سری میگم. و اون اینه که ویروس کور جانم بدادم برو تصویر خودت تا 4 دقیقه دیگه بنده باش. ویروس کرونایی که در چین تزریق شد به مردم، جملاتو خوب گوش کنید. ویروس کرونایی که در استان ووهان چین تزریق شد به مردم، با ویروس کرونایی که در ایران تزریق شد به مردم متفاوته. اون ویروس اگر ویروسی که در چین هست بیاد تزریق شه به مردم ایران، به دلیل تفاوت ژنتیکی بین مردم ایران و مردم چین تأثیری نخواهد داشت. در یک مقطعی که میتونستن، خب ببینید اینا چون نمیخوان اصلا عمدن تزریق کردن بعد بیان چیشی رو کنترل بکنن، آخه چی رو قرنطینه بکنن؟ اینا بازی روانیه، خطای دیده که داره ایجاد میشه. اگر میخواستن که میکردن دیگه، نمیدوندن تزریق بکنن، چیه باید بیان قرنطینه بکنن؟ در 1903 خبر میرسه که کربلا ویروس وبا منتشر شده، میان مرز رو میبندن که زائران نرن. چرا؟ چون میگن در کرمانشاه یه تعدادی از زائرایی که برگشتن به وبا دچار شدن. چه اتفاقی میافته؟ یکی از این مراجع تقلید میاد وسط یه ودوایی میده، فورین هم اترس دین مرز رو باز میکنن، کل ایران رو وبا میزنه. الان چی میشه؟ میگن قم شیوع پیدا کرد ویروس کرونا، جلسه گذاشتن قم رو قرنطینه کنیم. مثلا وزارت بهداشت میگه باید قرنطینه شه، سپاه و نماینده مثلا چند تا از این مراجع و فلان اینا قبول نمی کنن. نتیجه میخواد چی بگه؟ بگه عدم قرنطینه شدن قم عامل شیوع این ویروس در سایر شهرهای ایران هست. خب اولا اون طلبه های چینی که به چین رفت آمد نمی کردن، ساکن همون حوزه علمیه تو بشکه بودن دیگه، پس جدیدن که نرفته بودن چین ویروس با خودشون بیارن. بعد اگر بیارن چطور، دوستان دقت کنید، چطور امکانش هست که این ویروس از قم رد شه، یه دفعه بپره بره توی گیلان قبل از اینکه توی استان تهران، استان البرز، استان قزوین کسی رو بگیره، یه دفعه از قم میپره میره تو عراق. خب حالا دو تا استان هم مرزن، میپره میره مثلا توی گیلان، توی تبریز. یعنی چی؟ چرا اینقدر اجازه باید بدیم به شعور ما توهین بشه؟ صرف این که میان میگن ویروس کرونا یه ویروس جهشی هست، معنیش این نیستش که یه دفعه از قم میپره میره تو گیلان. معنیش اینه که قدرت گیرایی و گستردگی و شیوعش خیلی بیشتره. پس قرنطینه دیگه جواب نمیده اصلا. اون زمانی که اینا نباید اجازه میدادن یه همچین ویروسی رو بیارن به مردمشون تزریق کنن، توی خوراک دام و طیور بزنن که مردم با خوردن گوشت قرمز و گوشت سفید و مرغ و ماهی آلوده نشن، گذشت، تمام شد، طبق دستور مافیا تمام شد. حدودا یک ماه خورده گذشته ما یک ویدیوی خیلی کوتاه مجبور بودیم چون قانون کپی رایت داشت نشون دادیم از فیلم سینمایی شیوع که یک کوتاه رو نشون دادیم، بقیهش رو توضیح دادیم. عکسی رو منتشر کردیم ازش که در نقشه‌ای که سازمان بهداشت جهانی میاد رسمی کنه، قاره آسیا، قاره اروپا، آمریکا، بخشی از آفریقا تماما قرمز هستن و آلوده شدن به ویروس کرونا.
اون روزی که من در هامبورگ در تجمع هامبورگ داد میزدم میگفتم بابا مردم کشورهای دنیا طبق سیاست گذاریشون از مردم کشور خودشون برای رسیدن به اهداف سیاسی و اقتصاد کلان مردم خودشون رو سپر انسانی درست میکنن، اون موقع برید ببینید تاریخ چندان بود، در هامبورگ رو میگم، گفتم مردم خواهید دید که کشتار بیولوژیکی را میندازن. بعد اون بانوی عزیز دوست عزیزمون نمیخوام حالا تو برنامه اسمشون رو بگم، اومدن گفتن که کمالپور صحبتهایی کرد که ناامید کننده بود. کدام یک از این بخشا بانوی عزیز امیدوار کننده است؟ نه فقط برای مردم ایران، امروز کرونا یقه مردم جهان رو گرفته، کدومش امیدوار کننده بود که من وظیفه داشتم در اون تجمع بگم و نگفتم؟ کدوماشو شما دیدی امیدوار کننده است؟ قرنطینه جواب نمیده. امروز شما شاهد این هستید که امثال این خانوم معصومه ابتکار به صورت نمادین دیدین، نماینده مجلس اومد گفت من کرونا گرفتم، معاون وزیر حریچی گفت خبر میخوام بدم من کرونا گرفتم، اون یکی گفت کرونا گرفتم، معصومه ابتکار گفت کرونا گرفتم، رئیس دانشکده علوم پزشکی گفت من کرونا گرفتم. همونایی که وجود ویروس کرونا رو تکذیب میکردن اومدن گفتن ما کرونا گرفتیم. این چطور ویروس کرونا گرفتنیه در این عکس که معصومه ابتکار ویروس کرونا گرفته، علی ربیعی سخنگوی دولت رفته به عیادتش بدون دستکش، بدون ماسک، بدون پوشش؟ بابا چرا مردم رو خر فرض میکنید؟ اما یه امای بزرگ داره این وسط. نکته کلیدی این اتفاق کجاست؟ باز هم حدودا یادمه 5-6 ماه گذشته ما یه مطلبی رو اولین بار زمانی که قاسم سلیمانی مدال افتخار و اون مدال ذوالفقار رو از دست علی خامنه‌ای گرفت، ما گفتیم کشتار داخل سازمانی و تصفیه حساب‌های سازمانی در جمهوری اسلامی آغاز میشه و این اتفاق با ویروس کرونا شکل میگیره. سیستم امنیتی میگه خانم ابتکار شما دلسوز رژیم مگه نیستی؟ دلسوز جمهوری اسلامی مگه نیستی؟ ابتکارم خر میگه بله هستم. میگه بیا برو بگو من ویروس کرونا گرفتم، مردم خیالشون راحت شه ویروس کرونا چیز حادی نیست. آقای محمود صادقی مگه شما دلسوز نظام نیستی؟ بیا برو بگو. حریر چی بیا برو بگو. سگ بیا برو بگو. سگ برنسپار سگ من از تمام سگهای دنیا عذرخواهی میکنم. عرازل اوباش بیایید برید بگید. اینا میان میرن میگن پس فردا جمهوری اسلامی هر کدوماشونو به راحتی میزنه تمام. میگه خودشون گفتن ویروس کرونا داشتن، متاسفانه دار فانی رو ودا گفتن به علت واگیر شدن ویروس کرونا. به این علت اینا دارن سوق داده میشن، پوش میشن بیان جلوی مدیا که بگم ما کرونا گرفتیم. خودشو خرن نمیفهمن. آقای شهرام همایون بیا اینا رو بگو. آقای هوشنگ امیرحمدی بیا اینا رو بگو. اگه راست میگی بیا بگو نتیجه این حرکت منجر به چه خواهد شد. متاسفانه در یک جایی گیر کردیم که نمیفهمم. اما بعد از انتخابات که این اتفاقات افتاد، فشار خیلی زیاد اومد به جمهوری اسلامی، مخصوصا از زاویه انتشار این نامه ها. ببینیم علی خامنه ای چی گفته. اولا حقیقتا بایستی تشکر کرد از ملت بزرگ ایران. شما میدونید که علیه شرکت مردم در انتخابات چه حجمی کار شد در فضای مجازی، در دستگاه های گوناگون،
از هر عاملی که توانستن استفاده کردن، نه حالا در این چند روز اخیر، از یک ماه پیش، از دو ماه پیش. این که انتخابات نیست، این که انتخاب واقعی نیست، این که شورای نگهبان چنین کرده و از این قبیل حرفا. هرچی نزدیکتر شدیم این حجم بیشتر شد. حالا آخری هم که این بهانه‌ای پیدا کردن که این بیماری، این هم که دیگه شد یه بهانه خوبی، یعنی از کمترین فرصتی استفاده کردن، نگذاشتن حتی چند ساعت هدر بره. دوستان این یه ویدیو رو هم ببینید که مونده بود از قبل، سخنگوی دولت و معاون وزیر بهداشت. نه این باشه برای بعد. آیا قاسم بفرمید چون خامنه‌ای میگه که حتی چند دقیقه چند ساعت آخر هم از دست ندادن، چون بزرگترین ضربه‌ای که به سیرک انتصابات جمهوری اسلامی خورد دو روز قبل از انتصاباتش بود و این زحمتی بود که بچه های داخل ایران، کسری وطن پرستانی که داخل ایران هستن، لطف کردن و این اسناد رو به ما رسوندن و اساتید سیمرغ اینا رو پخش کرد. این اصلا اون معنی اتحاد اپوزیسیون برای تحریم انتخابات این مثلا اصلا نقشی نداشت، بزرگترین نقشش همین. ولی مران جان میخوام بریم سراغ نامه های بعدی، چون اون نامه هم برای خودش رو توضیحات داره، نمیخوام دقیق دوستان رو بگیرم. لطف کن برو نامه الان، نامه سومی نهی، الان ما نامه چهارمیم، در واقع آخرین نامه. نه پنج تا نامه است. خب الان پنجمیش هم نشون دادیم دیگه، پنجمیش هم نشون دادم. الان فقط نامه‌ای که مونده نامه وزیر بهداشت به حسن روحانیه. دوستان همه این نامه هایی که نشون داده شد بجز اون نامه آمار واقعی انتصابات، درصد انتصابات، همه این نامه ها در همه رسانه های جمهوری اسلامی تکذیبش هست. در سایت های مثلا دولتی جمهوری اسلامی مثل ایرنا، ایسنا، فارس، تسنیم، موت، همه آتاشخالایی که داخل ایران هست، همه اینها هست. فقط کافیه بزنید و بعد ببینید چه اتفاقی میفته. اما این نسبت استعفای وزیر بهداشت، درخواست استعفایی که میده به روحانی و یه سری واقعیت ها رو میگه، میگه در مورد شیوع این ویروس. اول من یه پرانتز باز کنم تو صحبت جناب کمالپور، تو نقشه توی اون فیلمی که نشون داده میشه، درسته اکثر کشورها رو این ویروس میگیره، اما بخش هایی از این کشورها رو ویروس میگیره، اما در مورد ایران تمام ایران قرمزه، یعنی از دور تا دور ایران، مرزهای ایران رو بگیرید، داخل ایران کلن قرمزه، هیچ کشوری کلن قرمز نیست، بخش هایی از کشورهای مختلف، اما کشور ایران کاملا قرمزه. توی اون رو نمیدونم، فیلمشو نمیشه پخش کرد متاسفانه. ولی این نامه وزارت وزیر بهداشت داره خبر از یک اتفاق میده و این اتفاق هم اون به قول معروف نمایشی بودن دولت، نمایشی بودن وزرا، نمایشی بودن ارگانهای دولتی و خالی بودن دست دولت، حداقل چون حکومت که بحث جداست، خالی بودن دست دولت برای نداشتن امکانات و عدم تواناییشون برای جلوگیری از شیوع بیشتر، که نتونستن ظرف همین یک ماه گذشته کل ایران رو فرا گرفته، ولی عدم پاسخگویی دولت به بیمارانی که به بیمارستان ها مراجعه میکنن. یعنی عمق فاجعه رو توی این نامه استعفای این وزیر به حالا رئیس جمهور شما میتونید ببینید. ولی باز هم اینجا باید زد تو سر مدعیان اپوزیسیون، مدعیان رهبری گروه هایی که دارید میبینید، سازمان ها و تشکیلات و نمیدونم رسانه ها و جنبش ها و شاسپول های مثل رضا آذری که میاد میگه تنها جنبشی که اصلا کره زمین وجود داره جنبش ماپسینه. این دیگه چقدر پرته،
این دیگه چقدر دستمالش از اون نوع ابریشمی هاست بدتر از خسرو صمدی. اینا هم سوراخ دوها رو پیدا کردن. برو دو دقیقه مجید شراب شالاتان رو بگو میتونی بری پشت پرده، دیگه نیازی هم نیست پرده رو برات بزنه کنار هوای خودش برات بازه آزاده. ولی میخوام اینو به شما بگم، وقتی یک همچین از سندی میاد بیرون از بدنه ای از رأس یک پله پایین تر جمهوری انگل نشان آخوندی، شما متوجه میشید که چیزی به اسم جمهوری اسلامی عملا وجود خارجی نداره و اون تیمی که از سمت رهبری یا علی خامنه ای اومده در حقیقت افرادی که در رأس اون تیم هستن همون مافیایی هستن که پشتشون مورای مافیایی هستن که پشتشون به روسیه است و دنبال نابودی ایران، هر جفتشون دنبال نابودی ایران هم اصلا بحثی درش نیست. اما دعوا سر بودن یا نبودن یا از بین رفتن یا از بین نرفتن یا نوع بعدی یا پلن بعدی جمهوری هم یادشان آخوندیه که کدومشون بتونن کار انجام بدن. وقتی وزیر بهداشتی که حالا طبق اون مدارک پزشکیش و امثال اینها درسی که خونده یا نخونده وزیر سبداشخان یا بالاخره اون مشاورانش چهار تا آدم حسابی هم توی تشکیلاتشون هست، اینجوری هم نیست که همه از دم بابو گلابی باشن، اما اینا عملا کاری از دستشون بر نمیاد چون اون حکومت جمهوری اگر نشان آخوندی که علی خامنه‌ای در رأسش باشه دست و پای همه اینها رو هم بسته و این زنگ خطریه برای مردم ایران چون رسانه در اختیار اون جریانه، خبرگزاری‌ها در اختیار اون جریانه، زور هم در اختیار اون جریانه، مرگ و میر ملت هم کسی ازش خبردار نخواهد شد. اگر آدم های وطن پرستی نیستن، این بچه دوستانی که این نامه ها رو فرستادن بیرون، این اسناد رو منتشر کردن، وجود نداشتن، باور کنید همین الان هم که ما داریم صحبت میکردیم، اگر پیش رادیو تلویزیون جمهوری اسلامی رو باز میکردی وزیر بهداشت میومد میگفت هیچ خبری نیست، همه چی خوبه، چقدر ما چقدر خوشبختیم و هیچ اتفاقی هم نمیافتاد. ولی این قسمتی هم که جناب توکل اشاره کرد به درغکانی مثل معصومه احتکار یا اون مشتبه زرنور یا امثال اینها، اون آخوندر هم نمیدونم داریم ویدیوش نه یا نه، اینا مأموریت دارن همونجور که جناب توکل گفت در اینی که بیان به ملت بگن نه آقا جان هیچ خبری نیست، هیچ اتفاقی هم نیفتاده و من مثلا امروز صبح کرونا گرفتم الانم حالم هم خوبه پیش زن و بچه‌ام، یا مثل محسن رفسنجانی درغک یا امثال اینها، اینا برای کمرنگ نشون دادن عمق فاجعه است. فاجعه چیزی دیگه است در بطن جامعه است. به باور کنید یه ویدیو یا دقیقا یکی از این ویدیوها که الان دست ما هست اگر منتشر بشه یه روزی بعد متوجه بشید که داستان از چه قراره. منظور اینه که ویدیوهایی که ما داریم از حالا یا کفنپیچ یا بسته‌بندی جنازه کسانی که مبتلا شدن به ویروس کرونا و جونشون از دست دادن در بیمارستان‌های مختلف، حالا بعد از این نامه‌ها به آماری که تا روز گذشته در داخل ایران مبتلا شدن و بعد آمار فوت شدگان اونم اعلام خواهیم کرد، آمار رسمی رو، آمار غیر رسمی که جمهوری اسلامی اعلام نکرده و داره لاپوشونی میکنه به اونم میپردازیم. اما واقعا این ویدیوهایی که میاد خیلی دردآوره. بعد اونجاست که شما متوجه میشید وقتی میگیم این نوع ویروس با ویروس توی چین متفاوته. این نامر... یه کارشناسی توی یکی از شبکه‌های آمریکایی خودش اولا اومد گفت و گفت که این ویروسی که توی ایرانه نوعش با اون چیزی که توی چینه فرقش که بود. این دوستمون بود میومد یه سری صحبت میکرد راجع به این، ولی خب واقعا من الان این نامه رو پخش کنم. بله بله، نامه‌ایه که سعید نمکی به عنوان وزیر بهداشت به روحانی نوشته که این نامه هم باز در نزدیک به 43-44 تا از خبرگزاری‌های داخلی تکذیب شد و خارج از کشور هم بهش پرداختن. که متن این نامه اشاره می‌کنه به تعداد مبتلایان که 9761 نفر مبتلا شدن، تا الان 468 نفر جون خودشون از دست دادن و سیستم امنیتی فشار آورده تا در طول 40 روز گذشته که خفشید، حرف نزنید، صداتون رو بندازین و این باعث شیوع در کل کشور شده. در نهایت سعید نمکی درخواست خودش رو مبنی بر استعفا از پست وزارت بهداشت اعلام میکنه به حسن
روحانی. خیلی خلاصه و مفید گفتم، متن نامه منتشر شده، میتونید برید ببینید و بخونید. اما یک ویدیویی منتشر شد فردای همون روز در کنفرانس خبری که قرار بود علی ربیعی سخنگوی دولت حسن روحانی با سعید نمکی اجرا بکنن، جلسه نشست مطبوعاتی بود که سعید نمکی حضور پیدا نکرده، واسطه درخواست اون استعفایی که داده بود حضور پیدا نکرد و یکی از بزرگترین معضلاتی هم که برخورد کرده بود، میرن اونجا نمیدونم چیکار بکنن توی کشور. حالا اینم توی بحث بعدی باز میکنم، این فیلمو ببینیم برگردیم. دن آمار کرونایی فقط در صلاحیت وزارت بهداشته. معاون وزیر بهداشت در نشست خبری مشترکش با سخنگوی دولت از افرادی که بدون سند و مدرک آمارهای متفاوت و متناقضی از مبتلایان و جانباختگان کرونا میدن به شدت انتقاد کرد. کاملا تکذیب میکنم. اصلا هیچ کس دیگه ای بنابرای مصوبات دولت و شورای امنیت هیچ کس دیگه ای صلاحیت اعلام اخبار اینطور رو نداره. اطلاعات پیش ماست، ما آزمایش میکنیم، چه ایشون که از همکاران محترم مجلس هستن چه کسان دیگه، به هیچ وجه دسترسی به این اطلاعات ندارند. من همینجا میگم که اگر تعداد فوت شده در قم به دلیل این بیماری نصف و یک چهارم این تعدادم باشه، من استعفا میدم. یعنی ما به آمارمون بسیار اطمینان داریم. آقای حریچی درباره انتشار اسامی 50 نفری که به گفته نماینده قم در این شهر فوت کردن گفت دلایل فوت همه افراد این لیست رو بدون ذکر نام منتشر میکنه تا معلوم بشه بیشتر اونها به دلایلی غیر از کرونا جان باختن. در یه ستاد پیشگیری از کرونا درباره راه حل قرنطینه کردن شهرها هم گفت این روش ها در دوره جنگ جهانی اول جواب میداد نه الان. در مورد قرنطینه ما به هیچ وجه موافق نیستیم. قرنطینه مال قبل جنگ جهانی اول، مال طاعون و وبا و اینجور چیز، از خود چینی هم الان از این قرنطینه ای که انجام شده خیلی راضی نیستن. معاون وزیر بهداشت درباره مقایسه آمار مبتلایان در ایران و سایر کشورها هم گفت مقامات بسیاری از کشورهای اطراف دارن پنهانکاری میکنن. کاملا با سیاست مخفی کاری و کتمان دارن برخورد میکنن. اولا بعضی از کشورهای همسایه ما که اصلا به هیچ وجه امکان انجام تست کرونا رو ندارن. سه تا از کشورهای اطراف ما اصلا نمیتونن تست کنن. اونا گزارش نمیکنن، میگن خب اونا که از کشور عقب افتادن بس اونا ندارن ما داریم. میخوام تقسیم کنم. یکی از کشورهای جنوبی ما بالاخره رسما یکی از منابع خبری دیروز دیدید اعلام کردن که 18 نفر فوتی دارن. ولی مثلا نحوه اعلام نمیشه. 9 یا 12 بیماران شکی از من هست تو کره جنوبی از رژیم اشغالگر قدس اومدن، توریست بودن، هر 9 تاش مبتلا بودن. ولی شما نگاه کنید یه مورد گزارش از اسرائیل هست. من میخوام بگم که خیلی تو این زمین تو حدود 15 روز الی 1 ماه آینده یه انفجارهای خبری رو خواهد داد. آقای حریچی با اشاره به اینکه مردم عادی احتیاج به ماسک ندارن و 80% بیماران کرونا با مراقبت در خونه بهتر میشن، از واکنش برخی از مردم به تعطیلی مدارس گله کرد و گفت مدارس رو تعطیل نکردیم که برید. اگه ما مثلا در شهر قم ممتد 10 روز تعطیل کنیم و همه پاشم برن مسافرت، خب این که در کل کشور پخش میشه. ما مثلا مدرسه یا دانشگاه تعطیل میشه، اینی که مردم بشینن در منازلشون تماس کم بشه و در معرض بودن کم بشه. آقای زارعی استاندار محترم گیلان یه ساعت پیش به من زنگ زد، دیروز به امروز 20% بار ورودی استان گیلان از لحاظ مسافر بیشتر شده و دیروز جاده قسمتی بسته شده. استان گیلان بعد استان قم دومین استان ماست از لحاظ شدت. بله جالب بود دوستان که همین آقای عریچی که میگفت اینجوری
وجود نداره و فلان، بعد اومد اعلام کرد که هست ولی 50 تا نیست، و بعد خودش میگه من مبتلا شدم. اما کل تمام این صحبت‌های حریرچی رو شنیدین، یه طرف اینکه تا 20 روز 30 روز آینده یک انفجار خبری رو خواهد داد، اون نکته مهم بود که ریز گفت رد شد از روش و این درسته، در 20 روز 30 روز 40 روز آینده شما شاهد یک سری اخباری خواهید بود که دنیا را تکون خواهد داد. جناب قاسمی بفرمایید. بله خب مهران جان، ما خیلی ویدیو دیگه داریم ولی خب فکر نمی کنم برسیم همه رو بذاریم. شما تو این فاصله دوستان اگر هستید اون لینک های خبرگزاری رو چند تاشو لطفا توی کامنت بذارید که دوستان برام ببینن، شاید نتونم پیدا کنم. ولی همونجوری که جام کماکون گفت، صحبتایی که این حریری اینجا انجام داد، این حریری معاون کل وزارت بهداشت، یعنی جانشین تقریبا نمکیه، که نمکی عملا با این نامه‌ای که زد اعلام کرد که من بخوام برم کنار، تو نامه‌اش هم نوشته من نمیتونم دیگه بیش از این به ملت دروغ بگم و گند کار در میاد، و خودش رو تقریبا به حالت تعلیق داره بود. اینم معاونش اومد بیرون. اما اینجا این یارو که برمیگرده میگه که اگر اون آمارا درست باشه من استعفا میدم، وقتی اون آمارا نامش توسط نماینده قوم ظاهرا فرستاده میشه برای وزارت بهداشت، این آقا میاد تو اون سیرک در وکبازی که من کرونا گرفتم و حالا حالم خوب نیست، بعدا اگه زنده موندم استعفا میدم. ولی اون کسایی که ویدیوهایی که میبینید، کسایی که مبتلا به کرونا شدن، به هیچ عنوان اصلا قادر به ایستادن نیستن، چه برسی که به اینی که بیان بشینن صحبت کنن، مثل زورنور و ابزار یکوجنها رو مسئول ابتکار و اینها بیان ویدیو بذارن، یا مثل محمود سالمی. ولی اون بوم خبری که صحبتش کرد این شخص، گفت بین 10-15 روز تا یک ماه آینده بوم خبری میاد، اون بوم خبری است که همه اون قبرهای خالی که اینا آماده کرده بودن پر شده، جدا از اون چالشیده هایی هم که این برابر فراهم کرده بودن اونا هم پر شده. من فقط یه چیزی برام اینجا سواله، یه چیزی برام جای تعجبه که چرا اون کسایی که عزیزانشون رو به هر دلیلی توی این فاصله توی این مدت زمان از دست میدن، چرا اینا نمیان اطلاع رسانی کنن، چرا اینا نمیان بگن، چرا اینا، البته خب خیلی هاشون هم اومدن گفتن، اون چند تا از پرستارا بود، چند تا از این دکترها هم که همینجا باید از همشون سپاسگزاری کرد، دکترها، پرستارا، تیم پزشکی، کسایی که توی بیمارستان ها در حقیقت دارن با جورشون بازی میکنن، دقیقا کاری که اون آتش فشارا توی جریان پلاسکو انجام دادن، اونا قهرمانان ایران بودن، چون رفتن طبق وظیفه‌شون، کاری نداشتن کی ساختمون منفجر کرد، اینجا هم کاری ندارن کی این ویروس رو وارد کرد، اینا طبق وظیفه‌شون دارن عمل میکنن و با جونشون هم دارن بازی میکنن. جای واقعا جای تشکر داره از این پرستارها و این تیم پزشکی که توی بیمارستان ها هستن. ولی بمب خبری که این شخص داره ازش صحبت میکنه، همون اتفاقیه که حداقل یک سال ما داریم ازش صحبت میکنیم به اسم نسل کشی ایرانی. و شما نگاه کنید، در 20 روز آینده ما تعطیلات نوروز رو داریم، عید نوروز رو داریم، 13 بدر رو داریم و بقیه مسائل. ببینید چه اتفاقی در جامعه میفته با این عدم مدیریت جمهوری اسلامی و عدم داشتن تجهیزات و امکانات پزشکی. یادتون نره جمهوری اسلامی ایران رو به جای رسونده که از هر لحاظی که شما فکر کنید در مضیقه است، نه پول داره، نه میتونه چیزی وارد کنه، نه میتونه چیزی تولید کنه، حتی دیگه مسافرت هم این خارج از کشوری هایی که میرفتن انگوششون هم نشون میدادن دیگه اینها هم قطع شده. یعنی عملا کشور ایران این اصلا خورده نمیشه. گفتم یه بار دیگه هم میگم، مثلا دیدم یکی مثل شهرام شارلاتان اومده و این رو ننگ میدونه که چرا عراق مرزش رو به روی ایران بسته. خب باید ببنده، اگر جمهوری، اگر نشان بیشور عقلش میرسید
مردمشه و میخواد مردم و کشورش رو محافظت کنه. پس اگر عراق میاد میبنده یا اگر ایرانی ها شما میبینید توی مرزهای مختلف گیر میفتن و میرن قرنطینه، اصلا خورده نگیرید بحث نجات پرستی و این حقا رو بذارید تطناشار، چون هر شخصی که این ویروس رو خودش ببره توی کشور دیگه، یه سری مردمان دیگه از نظر انسانی نگاش کنید، یه سری مردمان دیگه آلوده میشن و باعث مرگ یه سری افرادی میشن که نباید بشن. بنابراین اون انفجار خبری که این شخص داره ازش صحبت میکنه همینه. و بعد این دوره بعدی که این مجلس جمهوری اندیانشان طبیله عرض لوباش نماینده که ما در برنامه نفوذ در قلب دشمن پرده همه اینا برای مردم زدیم کنار، همونجور که شرم شالاتان این دوست داره پرده برده دیدید یه مش به گاب هم توهین میشه، من نمیدونم اسم اینا رو چی باید گذاشت، ولی این افراد توی اون طبیله بودن. حالا این طبیله جدیدی که داره میاد یک طبیله کاملا نظامی و عملا دولت رو از صحنه حذف خواهند کرد و اتفاقی که میفته حکومت نظامی جمهوری اندیشان آخوندی برقرار خواهد شد با ابزارهای قدرتمند سرکوب. ابزارهای قدرتمند سرکوب کدومان؟ همون هشت و شعبی و فاطمیان و زینبیان و همه یعرازل و باشی که آماده شون کردن، قبطا هم که عالی آماده است، بهانه هم که ویروس کروناست و اتفاقی که نباید بیفته. 100 سال پیش هم یه همچین سناریو رو برای کشور ما ریختن، علی جان کمالپور توضیح داد و دیدی در نهایتش 10 میلیون ایرانی. اون روز اگر 20 میلیون ایرانی جمعیت داشت، ایران جمعیت داشت، 10 میلیونشو کشتن. پیامی که میخوام بدم به هموطنانمون در خارج از کشور، اگر هر کسی رو فامیل، دوست، آشنا، خواهر، برادر، پدر، مادر در ایران دارید، حتما باشو تماس بگیرید، برن و آذوقه، برن یه سری مواد اولیه خوراکی سعی کنن آماده کنن بذارن تو خونهاشون. شما در آینده نزدیکی که این شخص ازش خبر داد، 15-20 روز آینده، قحطی بزرگ رو در ایران شاهد خواهید بود. این نه شوخی داره، نه شوخی سرش میشه، نه رفتی به مهران کمالپور داره، نه رفتی به سعید قاسمی داره. این بحث بازی جهانیه که ایران باید به این مرحله برسه و دارن میرسوننش. اگر میتونید در خارج از ایران 100 یورو، 500 یورو، 100 پوند، 1000 پوند، 100 دلار، 100 نمیدونم 2000 دلار، هر چقدر میتونید بفرستید برای خانوادهتون، برای هموطنانتون داخل ایران، برای کسی که میشناسید و ازشون بخواید، بگید این پول رو فقط برید خرید کنید بذارید توی خونهاتون، چون قحطی بزرگ در راهه و وقت یه جاییه که دیگه از یه طرف ویروس داره میکشه، از یه طرف جمهوری اسلامی داره میکشه و از یه طرف قحطی و گشنگیه که این هموطنان ما رو داره به قول معروف توی تنگنا میذاره. این فقط در مورد ایران نیست، دیدم توی خبرها دولت کانادا هم دارن، بخشی از کانادا هشدار داده که مواد خوراکی بگیرید بذارید توی خونهاتون، ممکنه این اپیدمی بشه و اگه این اتفاق بیفته، حالا کشورهای اروپایی و فلان به هر حال یه سیستم و یه نظم خاص خودشونو دارن یا آمریکا، ولی کشور ما ایران متاسفانه هموطنانمون اینجوری نیستن. اگر میتونید هر کمکی از دستتون برمیاد به فامیلتون بکنید یا با آشناهاتون در داخل ایران و بگید اینا برن خرید کنن بذارن یه حداقل به اندازه یک ماه آذوقه بخرن توی خونه‌هاشون بذارم، چون این اتفاق در راهه. این آقا هم دیدید گفت 15 تا یک ماه آینده این اتفاق میفته. جناب کمالپور. بله، من چند تا مطلب عرض کنم. یکی این که این استعفای وزیر کشور که درخواست کرده و بعدش دیدید در جلسه و نشست مطبوعاتی هم شرکت نکرد، قطعا رو خواهد داد و بعدش هم رئیسی که بیمارستان یه ویسی ازش منتشر شد که نشون میده که بله تعداد، حالا اون داره میگه بین 10 تا 15 هزار نفر، ولی آمار ما اعلام میکنیم در آخر صحبت که چه تعدادی هستن، و بعد اعلام میکنه که داستان استعفا واقعیت داره ولی موافقت نکردن. اما این در نهایت منجر خواهد شد که موافقت کنن و این کنار میره از این پست، یا خودش یا جنازش. اما یکی از مطالبی که هستش، جناب قاسمی هم اشاره کرد که عراق مرزها رو بسته و حالا بقیه گفتن اینا، من یه سوال از
الافیار کنگرلو دارم. آقای الافیار کنگرلو، شما نخست وزیر دولت موقت. بله دقیقاً. آقای نخست وزیر دولت موقت شهرام شارلاتان، شما در زمانی که در سازمان ققنوس بودی اومدی نظرسنجی گذاشتی در رابطه با حضور نیروهای حشد و شعبی در ایران و در اون دنیای دموکرات خود 40% هم رأی دادی که آره مردم ایران موافق حضور نیروهای شبه نظامی تروریستی حشد و شعبی در ایران هستن. ما اون موقع گفتیم این نیروها با این تعداد لنگروزی که اومدن و با تسلیحاتی که اومدن نیومدن برای کمک به مردم ایران که در سیل گیر کردن، اومدن برای کمک به جمهوری اسلامی در مقابل سرکوب مردم ایران که میخوان قیام بکنن. حالا چطور اون موقع اومدن کمک بکنن و الان که مردم گیر کردن نه تنها بیخیال شدن که کمک نکردن، هیچ، اولین کشوری هم بود که مرزشو با ایران بست. یعنی نه نیروی کمکی فرستاد، نه تجهیزاتی فرستاد، نه امکاناتی، نه چیزی، نه نیروی امدادی، نه بگی مثلا مریضاتون رو بفرستید بیمارستان ما. بعد راه ها رو بست. چطوری داستان آقای الافیاری کنگرلو؟ بالاخره ما باید کجای این خر بشینیم؟ قبول باید بکنیم افکار شما رو یا نه؟ مرور زمان باعث این شد که ثابت کنه اگر یک نظرسنجی در مقطع علمی خطا باشه جوابش در آینده خطا خواهد بود و یک خیانت بزرگ به کشور خواهد بود. آقای دانشمند، ما در طول تاریخ در کشورهای مختلف بسیار دیدیم دانشمندانی که کشورشون رو فروختن، میان فروش بودن، خائن بودن، و در طول تاریخ در بسیاری کشورهای دنیا دیدیم بی سوادانی که تاریخ ساز شدن و کشورشون رو نجات دادن. آقای کنگرلو، شما جزء کدوم دسته ای الان؟ شما در کدام یکی از این کاتگوری ها قرار میگیری؟ اما دیدم بانو سالار عزیز نوشتن که یه خبر خوب، پرونده شلیک به هواپیمای اوکراینی رفت به دادگاه لاهه. نه بانو سالار عزیز، این اصلا خبر خوبی نیست. دادگاه لاهه باز میخواد یه حکمی صادر کنه بیشتر ایران غارت بشه، بگه 80,000 دلاری که به خانواده یه جانباخته دادی کمه، حالا بکنیش 200,000 دلار. این اصلا خبر خوبی برای مردم ایران نیست، همش به نفع جمهوری اسلامی، به نفع کشورهای دیگه، برای نابودی ایرانه. اما دیدم یکی از حالا نمیدونم طرفدار بگم چی بگم، در داخل، چون من اولین بار ایشونو میبینم در لایوامون در اینستاگرام، یک پرسشی کردم بانو لاری مبنی بر